نام خالق هستی کیمیاگر فصل 14. داستانهایی را برای او تعریف کرد که از روح جهان شنیده بود. داستانهای انسانهایی که به جستجوی گنجشان می رفتند و هرگز آن را نمی یافتند. گاهی جوان را از این فکر که ممکن است به گنجش نرسد یا در صحرا بمیرد به هراس می انداخت. گاهی نیز می گفت دیگر راضی شده تا همین جا هم یک عشق و چندین سکه زر یافته بود. هنگامی که برای لختی استراحت دادن به اسبها باز ایستادند، جوان به کیمیاگر گفت قلب من خیانتکار است، نمیخواهد ادامه دهم. این خوب است، ثابت می کند که قلبت زنده است. طبیعی است که از مبادله هر آنچه به دست آورده ایم با یک رویا بترسیم. پس چرا باید به قلبم گوش بسپارم؟ چون هرگز نمیتوانی خاموشش کنی. حتی اگر وانمود کنی که به او گوش نمیدهی، باز همیشه درون سینه‌ات به تکرار نظرش درباره زندگی و جهان ادامه میدهد، حتی اگر خیانتکار باشد. خیانت ضربه‌ای است که انتظارش را نداری. اگر قلبت را خوب بشناسی، هرگز در این کار موفق نمی شود، چون رویاها و تمناهایش را می شناسی و شیوه کار آمدن با آنها را در می یابی. هیچ کس نمی تواند از قلبش بگریزد. برای همین بهتر است آنچه می گویی بشنوی. در این صورت هرگز ضربه ای را دریافت نمی کنی که انتظارش را نداشته باشی. جوان همچنان که در صحرا پیش می رفت به گوش سپردن به ندای قلبش ادامه داد. توانست نیرنگ ها و حیله هایش را بشناسد و توانست آنها را همانطور که بود بپذیرد. سپس ترس را وانهاد و میل به بازگشت را کنار گذاشت. چون یک روز از قلبش گفت خوشنود است. قلبش گفت حتی اگر گاهی اعتراض می کنم به خاطر این است که قلب یک انسان هستم و قلب انسانها این گونه است. از تحقق بخشیدن به بزرگترین رویاهایشان می ترسند، چون گمان می کنند سزاوارشان نیستند یا نمی توانند به آنها تحقق بخشند. ما قلبها حتی از اندیشیدن به عشقهایی که منجر به جدایی ابدی می شوند می میریم. از ترس اندیشیدن به لحظه هایی که می توانستند زیبا باشند و نبودند، از ترس اندیشیدن به گنج هایی که می توانستند کشف شوند و برای همیشه در شنها مدفون ماندند، چون اگر چنین شود بسیار رنج می بریم. یک شب که جوان به آسمان بدون ماه می نگریست، به کیمیاگر گفت قلب من از رنج می ترسد. بگو ترس از رنج از خود رنج بدتر است و اینکه هیچ قلبی تا زمانی که در جستجوی رویایش باشد هرگز رنج نمی برد، چون هر لحظه جستجو لحظه ملاقات با خدا و ابدیت است. جوان به قلبش گفت هر لحظه جستجوی یک لحظه ملاقات است. هنگامی که گنجم را می جستم هر روز درخشان بود، چون می دانستم هر ساعت بخشی از رویای یافتن را تشکیل می دهد. هنگامی که گنجم را می جستم چیزهایی را در راه کشف کردم که اگر شهامت تجربه های غیر ممکن چوپانها را نداشتم هرگز رویای یافتنشان را نمی دیدم. سپس قلبش یک بعد از ظهر تمام آرام ماند. شب هنگام جوان آرام خوابید و هنگامی که بیدار شد قلبش شروع به سخن گفتن از روح جهان کرد. گفت
انسان خوشبخت انسانی است که خداوند را درون خود دارد و میتوان خوشبختی را درون یک دانه شن صحرا پیدا کرد، همان گونه که کیمیاگر نیز گفته بود. چون هر دانه شن لحظه ای از آفرینش است و جهان میلیون ها میلیون سال خود را صرف آفریدن آن کرده است. هر انسانی بر روی زمین گنجی دارد که انتظارش را می کشد. ما قلب‌ها چندان عادت به سخن گفتن از این گنج‌ها نداریم، چون انسان‌ها دیگر نمی‌خواهند آنها را بیابند. تنها با کودکان درباره آنها سخن می‌گوییم، سپس می‌گذریم. زندگی هر کدام از آنها را به سوی سرنوشت هدایت می‌کند، اما دریغ اندک افرادی راهی را که برای آنان تعیین شده راه افسانه شخصی، راه خوشبختی را پی می‌گیرند. بیشتر آنها جهان را چیزی تحریک کننده می‌پندارند. به همین دلیل جهان به چیزی تحریک کننده تبدیل می‌شود. آنگاه صدای ما قلب‌ها مدام آهسته و آهسته تر می‌شود، اما هرگز خاموش نمی‌شویم. می‌کوشیم حرف‌هایمان شنیده نشود. نمی‌خواهیم آدم‌ها به خاطر پیروی نکردن از قلب‌هایشان رنج بکشند. جوان از کیمیاگر پرسید چرا قلب‌ها به انسان‌ها نمی‌گویند به پیروی از رویاهایشان ادامه دهند؟ چون در این صورت قلب است که بیشتر رنج می‌کشد و قلب‌ها رنج کشیدن را دوست ندارند. از آن روز به بعد جوان ندای قلبش را می‌فهمید. از قلبش خواست دیگر هرگز او را وا نگذارد. از قلبش خواست وقتی از رویاهایش رو می‌گیرد به نشانه خطر در سینه‌اش فشرده شود. سوگند خورد هرگاه این نشانه را بشنود از آن پیروی کند. آن شب همه چیز را برای کیمیاگر باز گفت و کیمیاگر فهمید قلب جوان به روح جوان بازگشته است. جوان پرسید حالا چه کنم؟ مسیر اهرام را دنبال کن و همچنان به نوشته ها توجه کن. قلبت اکنون می تواند گنجت را به تو نشان بدهد. این همان چیزی است که باید می دانستم. آنچه باید می دانستی این است: همواره پیش از تحقق یافتن یک رویا روح جهان تصمیم می گیرد همه چیزی را که در طول طی طریق آموخته‌ای بیازمایی. این کار را به خاطر بدخواهی نمی کند، به خاطر این است که بتوانیم همراه با رویایمان و درس‌هایی که از مسیر آموخته‌ایم هم تسلط یابیم. در این لحظه است که بخش عظیمی از مردم منصرف می شوند. چیزی است که در صحرا آن را مردان از تشنگی درست در لحظه‌ای که نخل‌ها در افق ظاهر می شوند می نامند. یک جستجو همراه با بخت تازه کار آغاز می شود و همواره با اثبات فاتح بودن پایان می گیرد. جوان به یاد یک ضرب المثل قدیمی سرزمینش افتاد. می گفت تاریک ترین زمان درست پیش از طلوع خورشید فرا می رسد. روز بعد نخستین نشانه قطعی خطر آشکار شد. 3 جنگجو نزدیک شدند و پرسیدند آنها آنجا چه می کنند؟ کیمیاگر پاسخ داد با شاهینم به شکار می روم. یکی از جنگجویان گفت شما را باید بگردیم، مبادا اسلحه داشته باشید. کیمیاگر به آرامی از اسبش فرود آمد. جوان نیز همین کار را کرد. جنگجو هنگامی که کیسه جوان را دید پرسید این همه پول برای چه؟ برای رسیدن به مصر. نگهبانی که کیمیاگر را میگشت یک بطری بلورین کوچک پر از مایع و تخم شیشه‌ای زرد رنگی را یافت که کمی بزرگتر از تخم مرغ بود.
پرسید اینها چه هستند؟ اینها حجر کریمه و اکسیر جوانی هستند، همان اکسیر عظیم کیمیاگرها. هر کس این اکسیر را بنوشد هرگز بیمار نمی شود و ذره‌ای از این سنگ هر فلزی را به طلا تبدیل می کند. نگهبانها از ته دل خندیدند و کیمیاگر نیز به آنها خندید. این پاسخ را بسیار خنده‌دار یافته بودند بدون اینکه مشکلی برایشان ایجاد کند. آنها را با مایملاکشان رها کردند. هنگامی که به اندازه کافی دور شدند، جوان از کیمیاگر پرسید دیوانه شده اید؟ چرا این کار را کردید؟ می‌خواستم یکی از قوانین ساده جهان را به تو نشان بدهم. هنگامی که گنج‌های بزرگی پیش رو داشته باشی هرگز نمی‌فهمی و می‌دانی چرا؟ چون انسان‌ها به گنج اعتقاد ندارند. به حرکت در میان صحرا ادامه دادند. هر روز که می‌گذشت قلب جوان خاموشتر می‌شد. دیگر نمی‌خواست مصایب گذشته و آینده را بداند. او نیز به تماشای صحرا خوشنود بود و همراه با جوان از روح جهان می‌نوشید. جوان و قلبش باری دیگر به دوستان صمیمی تبدیل شده بودند. به مرحله‌ای رسیده بودند که دیگر نمی‌توانستند به هم خیانت کنند. هنگامی که قلب سخن می‌گفت برای بخشیدن انگیزه و نیرو به جوان بود که هنگامی از آن روزهای ساکت به شدت خسته می‌شد. قلب برای نخستین بار از ویژگی‌های برجسته او صحبت کرد. شهامتش در ترک گفتن گوسفندها، در زیستن افسانه شخصیش و شور او در مغازه بلور فروشی. چیزی دیگری را نیز برای او گفت که جوان هرگز نفهمیده بود. از کنار خطرهایی گذشته بود که هرگز درکشان نکرده بود. قلبش گفت که یک بار به طور نهانی اسلحه‌ای را از پدرش دزدیده بود و احتمال زیادی داشت که خود را با آن زخمی کند و روزی را به یادش آورد که در دشت بیمار شده بود، استفراغ کرده بود و سپس مدت درازی خوابیده بود. جلوتر از او 2 راهزن در کمینش نشسته بودند و نقشه کشتن او و دزدیدن گوسفندانش را داشتند. اما از آنجا که جوان ظاهر نشده بود، با این گمان که مسیر خود را عوض کرده تصمیم گرفتند از آنجا بروند. جوان از کیمیاگر پرسید قلب‌ها همیشه به آدم‌ها کمک می‌کنند، تنها به کسانی که افسانه شخصیشان را زیستن می‌کنند، اما به کودکان، مستها و پیرها نیز بسیار کمک می‌کنند. می‌خواهم بگویم بدین ترتیب خطری وجود ندارد. فقط می‌خواهم بگویم که قلب‌ها تمام تلاش خودشان را می‌کنند. یک روز عصر به اردوگاه یکی از قبایل رسیدند. در هر گوشه عرب‌هایی با لباس سفید موقر و سلاح‌های آماده شلیک دیده می‌شدند. مردان قلیان می‌کشیدند و درباره نبردهایشان صحبت می‌کردند. هیچ کس کمترین توجهی به آنها نکرد. جوان هنگامی که اندکی از اردوگاه دور شدند گفت خطری در راه نیست؟ کیمیاگر خشمگین شد و گفت به قلبت اعتماد کن، اما فراموش نکن در صحرا هستیم. هنگامی که آدم‌ها در جنگ باشند روح جهان نیز فریاد جنگ را می‌شنود. هیچ کس از عواقب آنچه زیر خورشید رخ می‌دهد در امان نیست. جوان اندیشید همه چیز یگانه است. انگار که صحرا می‌خواست راستین بودن سخن کیمیاگر پیر را نشان بدهد. ناگهان 2 سوار از پشت بر مسافرها آشکار شدند. یکی از آنها گفت نمی‌توانید جلوتر بروید. شما در مناطق جنگی هستید.
کیمیاگر ژرف در چشمان جنگجو نگریست و جواب داد: زیاد دور نمی روم. جنگجوها مدتی خاموش شدند و سپس با ادامه سفر آن دو موافقت کردند. جوان با شگفتی می نگریست. شما با نگاه خود بر آن نگهبانها غلبه کردید. چشمها قدرت روح را آشکار می کنند. جوان اندیشید: درست است. متوجه شده بود که در میان جمعیت سربازان اردوگاه یک نفر به آن دو نفر چشم دوخته بود. چندان دور بود که نمیشد چهره او را به خوبی دید. اما جوان مطمئن بود که به آنها می نگرد. سرانجام وقتی که عبور از کوهی را آغاز کردند که سراسر افق را پوشانده بود، کیمیاگر گفت: تا اهرام 2 روز دیگر باقی مانده است. جوان درخواست کرد اگر قرار است به زودی از هم جدا شویم، کیمیاگری را به من بیاموزید. همکنون می‌دانی کیمیاگری همان نفوذ به روح جهان و کشف گنجی است که او برای ما ذخیره کرده است. این را نمی‌خواهم بدانم درباره تبدیل سرب به طلا صحبت می‌کنم. کیمیاگر به سکوت صحرا احترام گذاشت و تنها هنگامی به جوان پاسخ داد که برای غذا خوردن توقف کردند. در جهان همه چیز تکامل می‌یابد و از نظر فرزانگان طلا کاملترین فلز است. نپرس چرا، نمی‌دانم. تنها می‌دانم که سنت همواره درست می‌گوید. انسان‌ها هستند که حرف‌های فرزانگان را خوب تغییر نمی‌کنند و طلا به جای آنکه نماد تکامل باشد به نشانه جنگ تبدیل شده. جوان گفت: موجودات به زبانهای بسیار سخن میگویند. زمانی دیدم که جیغ یک شتر تنها یک جیغ بود و سپس به نشانه خطر تبدیل شد و دوباره به یک جیغ مبدل شد، اما خاموش شد. کیمیاگر حتما همه این چیزها را میدانست. کیمیاگر ادامه داد: کیمیاگران حقیقی بسیاری را حق میشناسند. خود را در آزمایشگاه زندانی میکردند و میکوشیدند همچون طلا تکامل یابند. آنها حجر کریمه را میافتند چون فهمیده بودند وقتی چیزی تکامل مییابد همه چیز در پیرامونش تکامل مییابد. دیگران تنها به طور تصادفی حجر کریمه را میافتند. آنها عطیه‌ای داشتند. روح آنها بیدارتر از دیگران بود. تمامی افراد به شمار نمی آیند چون بسیار نادرند و سرانجام دیگران تنها طلا را می یافتند. آنها هرگز این راز را کشف نکردند. فراموش کردند که مس، سرب، نقره نیز افسانه شخصی خودشان را دارند و باید به انجامش برسانند. کسی که در افسانه شخصی دیگران دخالت کند هرگز افسانه شخصی خود را کشف نمی کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.